آلي واسبقوا ركب المعالي. پروردگار انسان را که به خاطر سرنوشت خود، به خاطر هدف خود زندگی نمیکنه، به خاطر آخرت خودم زندگی نمیکنه، به اسلام در دیگه جای زنده را مرده گفتن، در اینجا مرده را زنده میگه و در اونجا زنده را مرده میگه. رسول صلی الله علیه وسلم میفرماید مثال کسی که ذکر پروردگار را میکنه مثال زنده است، و مثال کسی که ذکر پروردگار نمیکنه مثال مرده است. انسانی که زنده است مشغول شهوات است، مشغول له و لعب دنیا است، ذاکر نیست، پروردگار میگه کی مرده است زنده نیست. مفاهیم مرگ و زندگی در ترازوی اسلام با مفاهیم مرگ و زندگی پیش یک انسان به هدف فرق میکنه. اون انسانایی که امروز به خاطر اسلام زندگی نمیکنه، اونا مرده های زنده هستند که بروی زمین صرف روزی میخورن، پروردگار عبادت نمیکنه. زندگی از آن کسایی است که به خاطر هدف زندگی میکنه. زندگی به خاطر هدف زندگی است، مرگ به خاطر هدف زندگی است، و زندگی بدون هدف مرگ است. از این خاطر اعلام و مدیا و مطبوعات دشمن کوشش میکنه به ما نسل جوانی را تربیه کنه که اون نسل جوان غیر ساز و سرود و غیر زلف و غیر زلف و ابروی باریک و کمر باریک چیزی دیگر در ذهنش نباشه. از این خاطر شما میبینید که امروز نسل جوان ما با پروگرام 24 ساعته موسیقی و رقص تربیه میشه. برین شما انصاف کنید، از علمای علم نفستان پرسان کنید که یک انسان از لحاظ علم نفس غربی شما که شما به او عقیده دارید، یک انسان 24 ساعت به شنیدن ساز ضرورت داره؟ آیا اگر انسان 24 ساعت به تربیه تهوترانی ضرورت داره؟ و اگر نداره، شما چرا نسل جوان ما را نسل عاطل و باطل و شهوتران و به هدف تربیه میکنید؟ از لحاظ وسائل دست جمعی خوش به صدها جوان امروز داریم که در عمر شهوت قرار دارن و در عمر ازدواج قرار دارن، در منتهای غرور جوانی قرار دارند و در منتهای مرتبه حب شهادت و عملیات فدایی واقع است. زاری میکنند با منظمین پروگرام جهاد که ما را در لیست بگیرند، نوبت ما را یک ذره پیش کنند. فتواهای گمراه کن علمای فروخته شده و دست نشانده امریکا و مطبوعات امریکا نتانستند که مردم بین نسل جوان ما و بین شهادت عاید شد. ما از همه تان دعوت میکنیم که بیاین با شهید زندگی کنیم، بیاین در مدرسه شهادت تربیه شویم. لذت را که ما در زندگی میکنیم، اگر شما بدانید که ما در کدام لذت و نعمت هستیم، زندگی خود فراموش خواهد کرد. این از مقوله حضرت علی سم روایت است، لو علم الملوک، اگر پادشاه بدانند که ما در کدام نعمت قرار داریم، لجالدون علیه بسیوف، با شمشیر جنگ خواهد کردن و این نعمت از ما خواهد گرفتن. ما مردم شکست خورده نفسی نیستیم، ما عقده های نفسی نداریم، ما مشکل زندگی نداریم، ما با مشکلات نفسی مواجه نیستیم، ما در زندگی خود آرام و خوش هستیم، ما زندگی خوشی فامیلی داریم، ما کاملا از لحاظ صحت انسان‌های نرمال و هوشیار هستیم. مگر فهم ما با زندگی دیگه مردم فرق داره. در یک قومی که به صدها فدایی دو پیدا میشه که به میدان شهادت میشه تا بند، چرا در یک قوم یک کسی را پیدا نمیکنی بدون میدان جنگ خود بکشه؟ اگر اینا انتحاری باشن، چرا انتحاری که مثل که در غرب و در امریکا سرچشمه نمیشه؟ امریکا نتانست در اوج تمدن خویش، در اوج سرمایه‌داری خویش، جوانای خود از شر خودکشی نجات بده و ما در فقر خودکش نداریم. پروردگار به ما شهادت نصیب کنه و ما را از نعمت شهادت محروم نکنه. استاد نشیم که فردا به شاگردای شهید خود بگوییم
کنابه که استاد تو به ما در شهادت میدادی، چرا شهادت محروم شدی؟ پروردگار از این محرومیت ما را نجات کنه. پروردگار نسل جوان ما را محبت شهادت نصیب کنه و مدرسه شهادت پروردگار فیوزات و برکات شبالای امت اسلامی عام بسازه، تا امت از این ذلت که ما در زندگی میکنیم، از ذلت مادیت، از ذلت عبودیت، از ذلت خوف، از ذلت شهوات، از ذلت ترس و محبت دنیا نجات پیدا کنه. اقول قولی هذا و استغفر الله لی و لکم و لسائر المؤمنین.